خب حالا بخش 2 رو شروع میکنیم. امیدوارم همگی آماده باشید. بخش 2 عنوانش هست شروع در مسیر صحیح. در این کار باز ببینید من مرتب درباره این کار و کارهای صحبت میکنم. روشی که برای یک امر موفقیت آمیز باشه ثابت شده که برای امور دیگه هم به عنوان یک چارچوب ذهنی یا اخلاق کاری هم موفقیت آمیزه. در واقع مطالعات نشون داده که در کارهای تولیدی یا در زمینه کارهای تجاری اگه کسی رو که در یک قسمت مثلا حسابداری پیشرفت داشته بردارید و بذارید قسمت بازاریابی، به احتمال زیاد اونجا هم پیشرفت میکنه، چون همون چارچوب ذهنی و اخلاق کاری که در حسابداری باعث پیشرفت شده در جای دیگه هم اون رو جلو میندازه. بنابراین من همیشه درباره این کار و کارهای دیگه حرف میزنم، چون عین واقعیته. اون چه شما در این تجارت یاد میگیرید میتونه شما را در زمینه‌های تجاری دیگه هم به یک انسان موفق بدل کنه. خب وقتی صحبت از مسیر صحیح میکنیم منظورمون ساخت یک پایه و اساس صحیحه که مشخص میکنه شما تا چه اندازه یک مدیر کارآمد خواهید شد و در نتیجه سازمانی با چه ابعاد میتونید تشکیل بدید. خب آخر این که ما همه دوست داریم یک سازمان بزرگ جهانی داشته باشیم. عجب واکنشی نشون دادید. همه دوست داریم یک سازمان جهانی داشته باشیم، درسته؟ یعنی من همیشه وقتی صحبت تجارت الکترونیکی و کامپیوتر میشد من تا حاشیه بودم. به این چیزا میگفتم موش صحرایی، اصلا نمیشناختم. فقط میدونستم مثل بچه‌هام که با کامپیوتر کار میکردن اینا رو میگیرن تو دستشون، اما واقعا نمیفهمیدم. باید بهتون بگم به صورت اصولی درک نمیکردم تجارت الکترونیکی در مقیاس جهانی چه مفهومی داره. این ماجرا رو زیاد تعریف کردم چون یادم عیسی اومد دفترم و گفت چه چیزی این تجارت الکترونیکی و اینترنت و این چیزا، و من به‌سره نگاش میکردم، چون از دید من شبکه فقط رابطه بین 2 نفر آدم بود و من فقط میدونم چطوری میشه یک سازمان رو ساخت، فقط بین 2 نفر، اینکه بنشینید گروه درست کنید و جلسه بذارید و غیره و غیره. بنابراین فکر میکردم خب آره درسته، اما خیلی زود متوجه شدم که به خاطر همین تجارت الکترونیکی عیسی مرتب میگفت یه زمینه کاری تو سوئد ایجاد شده که نه فقط تو سوئد بلکه همه جا داره پیشرفت میکنه. میمد دفتر من میگفت هی جو ببین از آلاباماست، جو ببین از سوئد، جو ببین از سوئیسه، جو، و من مات میموندم. اون ثابت کرد من اشتباه میکنم و میشه این برنامه رو بر مبنای تجارت الکترونیکی به درستی پای ریزی کرد. اما در عین حال باید یک سازمان بزرگ جهانی از طریق مدیرانتون تشکیل بدید. خب این یکی از مسائلی است که مایلم امشب مد نظر قرار بدم، یعنی اینکه چطوری میشه یک سازمان جهانی بزرگ راه انداخت. البته معلومه که دوست ندارم یک سازمان محلی داشته باشم. شروعش به این شکله، در ابتدا با دوستان، اقوام و همکاران شروع میشه، اما اگه راه رو درست ادامه بدید خواهید دید که سازمانتون پا به کشورهایی میذاره که خودتون شاید هرگز اونجا نرفتید. درسته؟ بنابراین وقتی میگم پایه و اساس کار مشخص میکنه شما تا چه هر یک مدیر موفق برای سازمانتون میشید، منظورم همینه، چون هر سازمان یک راهبر و پیشتاز میخواد. پس بحث ما درباره ساخت پایه و اساس کاره. قبل از هر اقدامی باید به اساس کارتون فکر کنید. بارها دیدم افرادی رو که میان و میگن جو میخوام برم این کشور یا اون کشور، من اینو میدونم اونو میدونم. من میگم وایسا تا حالا تو این زمینه آموزش دیدی؟ میدونی چطوری فعالیتتو معرفی بکنی؟ میگه نه تو هم باید با من بیای. همونطور که کونا گفت من نمیتونم در یک آن 100 جای مختلف باشم، گرچه شاید انقدر چاق هستم که بتونم یه لحظه 100 جا باشم، اما دارم روش کار میکنم. خب پس ما درباره ایجاد پایه کار صحبت میکنیم و از نظر من در این کار بهترین پایه و اساس، مهمترین پایه خود شمایی. شما باید از اینجا شروع کنید، از درونتون با خودتون. باید درک کنید که اگه قرار بنیان سازمانتون باشید، اولین کاری که باید بکنید همونطور که قبلا گفتم کسب تحصیلاته. یاد بگیرید، هر چی میتونید درباره این صنعت یاد بگیرید. یادتونه گفتم این یک صنعت سابقه دار و تأثیرگذار در تحولات جهانی بوده. متوجهید؟ کاری است که زندگی خیلی از انسانها رو متصل کرده، اونها رو به استقلال رسونده و پشتیبان تجارت آزاد بوده. زمینه است که چهره سیاره ما رو دگرگون کرده. خب بعد باید شرکتتون رو بشناسید. الان نمیخوام بحث کنم چون در یه
قسمت دیگه بهش میپردازیم. همه چی رو درباره شرکتتون، درباره گولد کوست و آگاه شدن از کلیه مسائل جاری و تسلط پیدا کردن به تمام امور و یه گاهنامه هم داریم که خواهید دید. البته اگه به دستتون نرسید میتونید از تو اینترنت بگیرید، از سایت خودتون، همه چی اونجا نوشته شده. بنابراین تمام رویدادها رو تعقیب کنید. و در آخر میرسیم به طرح و برنامه. شما باید همیشه به همه چی آگاه باشید در زمینه برنامه، نه اینکه فقط در طول این کار و از این کار چقدر میتونید درآمد کسب کنید، بلکه این مطلب که اصلا ما دنبال چی هستیم، این برنامه که دنبالشیم چه امتیازاتی در برابر برنامه‌های یک سویه داره و یا برنامه‌های چند سویه یا مثلا ماتریکس. چون میدونید گونه‌های متفاوتی از برنامه داریم و هرچه بیشتر این گونه‌ها رو بشناسید بیشتر درک میکنید و بیشتر برنامه دوتایی یا بایناری رو تایید خواهید کرد. ببینید من وقت زیادی ندارم که وارد اینترنت بشم، اما هر وقت ایمیلی دریافت میکنم که میگه وای تو باید این سازمان رو ببینی چنین و چنان، اینو ببین. تمام شرکت‌های جدیدی که طی 5-6 ماه گذشته دیدم هیچ کدوم نبودن که برنامه‌ای جز برنامه بایناری داشته باشن. خب همشون بایناری هن. بله، خب اگه بررسی کنید متوجه میشید که بایناری همیشه سابقه و تاریخ خوبی نداشته. دلم میخواد این مسئله رو توضیح بدم. یکی از کارهایی که باید اینجا یاد بگیرید اینه که چطور به اعتراضات و ایرادها پاسخ بدید. درسته؟ چند نفرتون در آغاز این کار اعتراضاتی در ذهنتون بود؟ آیا یه دفعه این کار رو قبول کردین؟ و در واقع این توانایی فرد یا افرادی بوده که کارو به شما معرفی کردن که تونستن به اعتراضتون پاسخ بدن و در نهایت باعث شدن شما تصمیم بگیرید و بگید که این یه کار به درد بخور و خوبیه و من از پسش برمیام. خب حالا بارها و بارها افرادی رو میبینید که در مورد بایناری اعتراضاتی دارن. خب علت این که بایناری نوعی تداعی منفی ایجاد میکنه که مثلا میگن غیر قانونی، شرکت‌های استفاده کننده از بایناری دوام نمیارن و غیره. البته همون افرادی که این مطلب رو میگن هرگز نمیگن همین شرکت‌هایی که برنامه‌های پلکانی رو دنبال میکنن با ورشکستگی روبرو میشن و تعطیل میکنن. به عبارت دیگه مشکل فقط مربوط به بایناری نمیشه. به نظر من علت این که بایناری در بازار تا حدودی بدنام شده که البته خوبه بگم الان این وضع داره تغییر میکنه و خب علتش موفقیت شرکت‌هایی مثل گولد کوست که از بایناری استفاده میکنن. به نظر من علت اصلی این بدنامی که میخوام بهتون بگم که بتونید به اعتراضات دیگران پاسخ بدید و بتونید طرح و برنامه گولد کوست رو تشریح کنید اینه که برنامه بایناری خیلی سنگین و قدرتمنده. این یکی علل بدنامی بایناریه. اما خب باز مایلم بگم شرکت‌های دیگری هم هستن که از برنامه‌های دیگه استفاده کردن و فقط بایناری نیست. فقط امروزه بایناری به سرعت پیشرفت کرده. خب یه مسئله دیگه هم که متوجه شدم، چون میدونید من تا وقت پیدا کنم دست به مطالعه میزنم و کتابای زیادی درباره پیشرفت صنایع، بازاریابی چند سطحی، ارباب رجوع و مطالب دیگه خوندم. خلاصه تو این کتابا دقت و بررسی زیادی کردم. مطالبی دارن در مورد چگونگی انتخاب شرکت مناسب، چگونگی انتخاب برنامه مناسب و تفاوت میان این برنامه و یه برنامه دیگه. و بالاخره متوجه شدم که در خیلی از این کتابا به بایناری اشاره‌ای نشده. حتی تو فهرستشون اسمی از طرح و برنامه بایناری برده نشده، چون روش بسیار جدیدی. بایناری خیلی جدیده. شرکت‌های قانونی که می‌خواستن از بایناری استفاده کنن من حداقل 4 تا رو میشناسم. شرکت‌های قانونی که خب میدونید متعلق به افرادی است که میخوان تجارت شرافتمندانه بکنن و مایلن تجارتشون رو گسترش بدن، اما چون برنامه بایناری براشون جدید بوده در واقع روشی رو پیش گرفتن که اصولا کارایی نداشته. خیلی هاشون زیاد هزینه کردن که خب به هر حال اغلبشون کارآمد نبودن و بسیارشون به همین دلیل منحل شدن. خب و همین مسئله به بدنامی بایناری منجر شد. اما الان خیلی از شرکت‌های خوب که به نظر من گولد کوست یکی از بهترین اوناست دارن به شکلی مثبت از بایناری بهره میبرن. در حقیقت اگه دقت کنید تمام شرکت‌های جدید الان از بایناری استفاده میکنن به خاطر موفق بودن و یک دسته شرکت‌هایی مثل گولد کوست که تجارت رو در یک شکل صادقانه اداره میکنن.
پس دانستن این موارد کمک بزرگیه. البته من فقط دارم تفاوت برنامه باینری و دیگر برنامه ها رو تشریح میکنم و اینکه چرا باینری به اینجا رسید و تا حدودی بدنام شد، ولی به هر حال دانستن این مسائل سودمنده، کمک میکنه. چون بهتون بگم هیچ چیز دلسرد کننده تر از داشتن مدیری نیست که هیچ چیز درباره تجارت و کار ندونه. و البته باید روی واژه مدیر تاکید بسیار زیادی بکنیم، چون اگر اون چیزی از این حرفه ندونه حق نداره که مدیر صداش کنن یا خودش رو مدیر قلمداد بکنه. واقعا دلسرد کننده نیست که شما کارو تازه شروع کرده باشید با هیجان بسیار زیاد، بعد برید سراغ مدیرتون و به کسی که شما رو به این حرفه کشونده بگید هی ببینم دوره تناوب و چرخه یعنی چی، و اون برگرده نگاهتون کنه من چه میدونم برو تو اینترنت بگرد. یا بگید در یک روز چه تعداد چرخه رو میشه تکرار کرد. خدا جونم نمیدونم. یعنی با یه همچین مدیری شما انگیزه پیدا میکنید؟ از طرف دیگه داشتن یک مدیر که بتونه انسان را با اطلاعات عمیق و با پشتوانه هدایت کنه بسیار الهام بخشه. یعنی هر چی میخواید ازش بپرسید. من قبلا به رانجیت اشاره کردم، اما همین مسئله در مورد عیسی و تونی کانگ هم صادقه. من تو دفترم نشستم و اونا رو دیدم که میان سر کار و مشتریان جدیدی بهشون مراجعه میکنن. همینطور کارآموزان و مدیران آینده وارد میشن، بعد میشینن با اونا جلسه میذارن، میگن هی این چی میشه اون چی میشه. اونجا میشینن و تک به تک به سوالات جواب میدن و به کارآموزشون مشغولن و این افراد با شور و شوق از دفتر بیرون میرن. میدونید چرا؟ چون متوجهن کسی رو دارن که میتونن بهش متکی باشن. خب میدونین راهبری دارن که میشه روش حساب کرد. بنابراین خیلی دلگرم کننده است که مدیری باشید که سازمانتون دور شما جذب بشه، یا اینکه مدیری باشید که افرادتون فراری باشن و سازمانتون هیچ پایه و اساسی نداشته باشه و همینطور در هم و بر هم بمونه. بهتره نری سراغ جو، اون هیچ اطلاعی نداره. آگاهی و اطلاعات عمیق، چون چنین اطلاعاتی نتیجهش خردمندیه. هرچه اطلاعات بیشتری داشته باشید نهایتاً به خردمندی دست پیدا میکنید. یک بار مباحثه خیلی جالبی با رانجیت داشتم. دو نفری داشتیم چند تا از نوشته ها رو ویرایش میکردیم. اون گفت چیزی گفت که تو آموزش گروه متوجه شده بودم. گفت همه چیز در تخیل انسان شروع میشه. من گفتم وای، گفتم آره درسته. مردم توان قدرت تخیل رو دست کم میگیرن. مثلا تصور کنید آلبرت اینشتین رو. فکر کنید به قدرت تخیلی که این مرد داشته و فکر میکرده به شکستن اتم. یعنی واقعا آخه چطوری؟ من همیشه تو فکر این مسئله بودم که اولین کسی که گوشت رو پخته کی بوده یا سبزیجات رو. یعنی شما هیچ وقت فکرشو کردین که چی باعث شده انسان مثلا باروت رو اختراع بکنه؟ چی باعث شده انسان هواپیما رو اختراع کنه؟ چه جور تخیلی داشته؟ انسان باید قدرت تخیل داشته باشه و نمیشه این قدرت رو فراموش کرد. چند نفرتون میتونید سازمانتون رو تجسم کنید در 2 سال آینده؟ این تخیل و تجسم به تدریج تبدیل میشه به بینش و حالا میرسیم به پردازش این بینش. وقتی بینش داشتید در طلب آگاهی حرکت میکنید و میخواید بیشتر بدونید و اینکه چطور میتونید به سمت این بینش حرکت کنید. پس به خاطر تمایلتون آگاهی به دست میارید و بعد بینش به اضافه دانش تبدیل میشه به خردمندی. این کل یک فرایند از تخیل به سوی بینش، دانش و در نهایت خردمندیه. باید از تمام ابزار لازم استفاده کنید، چون همونطور که گفتم اگه میخواید یک سازمان بزرگ بسازید پایه اون خودتونید. یاد بگیرید چطور از تمامی مهارت‌های خدادادی، استعدادها و آگاهیاتون بهره ببرید. منابع این آگاهی و دانش که میتونید سراغش بدید، چون اگه تازه کار باشید افرادی رو میخواید که بهشون مراجعه کنید، یعنی مدیران بالاتر در سازمانتون. یکی از نکات مثبت برنامه‌ای که گولد کوست دنبال میکنه اینه که البته فرقی نمیکنه که مستقیم یا غیر مستقیم باشه. وقتی 5 نفر سمت چپ و 5 نفر سمت راست باشن، آیا فرقی میکنه که 5 تا مستقیم باشه یا غیر مستقیم؟ شما به هر حال با یک میزان روبرو هستید. به عبارت دیگه میتونید آموزش رو به دقت تعقیب کنید و به خاطر این برنامه خاص و اساس این برنامه شما ممکنه 200 نسل با 1 نفر فاصله داشته باشید. مثلا فرض کنید من در سازمان رانجیت باشم.
بین رانجیت و شغل من 200 نفر قرار گرفتم. خب این با اون طرفه، اون با اون یکی، اون با یکی و اون با اون یکی. 200 نفر فاصله بین من و رانجیت قرار داره و من میخوام مثلا درباره این حرفه بیشتر بدونم. به کسی احتیاج دارم که کمکم کنه و میرم سراغ رانجیت. آیا رانجیت در رو به روی من میبنده؟ نه. چرا؟ چون اگه به سازمان من کمک کنه به زیر مجموعه خودش کمک کرده. متوجه چی میگم؟ شما به راهبران و مدیران بسیاری در سازمان خودتون دسترسی دارید. فکر نکنید مدیر شما فقط اونیه که شما رو به این حرفه وارد کرده. همه مدیران مدیر شما، چون اونا هم به نوبه خودشون سود میبرن. بنابراین روی این افراد وقت بذارید بفهمن شما آماده آموزش دادنید، شما آماده انتقال اطلاعاتتون به اونا هستید. یکی دیگه از منابع دانش و آگاهی مدیران پایینتر در سازمان هستند. من بارها شنیدم تو زیر مجموعه من مدیرتم، تو باید از من یاد بگیری. نه نباید در این باره خودپسندی کرد. افراد زیادی وجود دارند. وقتی من مشتری داشتم به افراد زیادی مراجعه میکردم، افراد زیر مجموعه سازمانی خودم. یعنی این برنامه آموزشی نتیجه همکاری و وقت گذاشتن با این آدم هاست و اطلاعات و دانش زیادی رو جمع کردم، نه فقط از طریق افراد مافوق خودم یا مدیران ارشد، بلکه در عین حال از افراد زیر دست خودم. شما افراد زیادی زیر دست دارید که مدیر هستن و راههایی وجود داره که بتونید باهاشون نزدیک بشید. کار گروهی بکنید. یکی از این روزا خانم ترنینگ میاد و سمینار مشابهی رو در زمینه استراتژیا و چگونگی ابداع زمینه‌های کاری برگزار میکنه. دلم میخواست الان این کارو بکنم، اما تخته سفید معروف هم دنبالم نیست، فقط کامپیوتر همراه هم آوردم. ولی میتونید شما زمینه‌های کاری ابداع کنید، اونم در سطوح پایین سازمانتون. برای مثال یه نفر همین دیشب اومده بود دفتر من، میگفت من میخوام بیام اینجا، اونم با 15 طرح. من گفتم نه آقا، فقط 3 تا کافیه. فقط 3 طرح بهترین کاره، فقط 3 طرح ارائه بدید. گفت ببینم مگه شما دنبال کار و درآمد نیستید؟ خب معلومه که هستید، ولی برای اینکه 15 طرح نتیجه بده شما باید 60 تا آدم استخدام کنید. درسته؟ یعنی این کار آسونیه؟ اصلا آسون نیست. چطور 60 نفر رو پشتیبانی میکنید ها؟ در نهایت شاید طی 1-2 سال بله میتونید، اما در آغاز نه. فقط کافیه یک گروه سمت چپ، گروهی هم سمت راست. گفت ولی من میخوام مراکز کاری متعدد داشته باشم. گفتم بله میتونید در بالا یا پایین مجموعه دنبالشون بگردید. خب منظورم همینه، استراتژی‌های زیادی میتونید پیش بگیرید، اما کار گروهی زیادی هم لازمه و اطلاعاتی که میتونید از این مجموعتون به دست بیارید، مثلا امکانات شرکتی، گاهنامه‌ها، اطلاعات موجود در اینترنت و صفحات وب و موارد مشابه. چیزهای زیادی هست که میتونید ازش استفاده کنید. نوارهای صوتی. وقتی من کار رو شروع کردم، البته 10 سال پیش بود و 40 کیلو لاغرتر بودم. اول که کار رو شروع کردم، خب میدونید تو مانیل ترافیک ما خیلی معروف. البته خیلیاتون میگید آدم ربایی، اما قبل از اون ترافیک ما معروف بود و بنابراین من وقت زیادی رو تو ماشین سپری میکردم. اما خب کار آموزش رو همونجا پشت فرمون ادامه میدادم. تو ماشین نوار گوش میکردم. 1-2 ساعت میگذشت و خب این زمان مناسب تمرینه. میشستم و به یکی از زیر دستای خودم میگفتم بیا تمرین گروهتون رو ادامه بده. بیا. همونجا تو ماشین میشستیم و حرف میزدیم و تمرین میکردیم. استفاده کنید از وقتتون. و البته دانش خودتون رو محدود نکنید به مواد آموزشی که ما در اختیارتون میذاریم، چون مواد و مطالب آموزشی زیادی وجود داره. همونطور که گفتم چیزی که در یه زمینه مؤثر باشه در کارهای دیگه هم مؤثره. تعالی در یک کار موجب درخشش در کارهای دیگه میشه. بنابراین خودتون رو محدود نکنید به اینکه پاتریک و ویجی و آقای بیسمارک باشین، چون باید از دیگران یاد گرفت. کتاب خیلی عنصر مهمیه. کتاب‌ها گنجینه دانشن. من وقتی کارم رو شروع کردم پول خرید کتاب نداشتم. خب در یک کار سنتی بودم، حرفم در حال پیشرفت بود، منم سر با آسمون میساییدم. بعد حوادثی پی در پی گذشت و من و شریکم سقوط کردیم و آخر کار من هیچی نداشتم و به نیمی از دنیا مغروض و بدهکار بودم.
و با این شکل وارد این کار شدم، در حالی که خیلی هم افسرده بودم و دلنگران. اما الان خیلی خوشحالم، چون اگه اون وضع پیش نمی‌اومد من با این صنعت آشنا نمی‌شدم. اما به هر حال میدونستم در هر کار خداوند مصلحتی وجود داره. جدی میگم، من با این حرفه فوق‌العاده فقط به خاطر اون حادثه آشنا شدم. به هر حال میدونستم که باید سواد و دانشم رو در این کار زیاد بکنم. بنابراین عادت داشتم برم به جایی که ما بهش بگیم کتاب فروشی ملی در فیلیپین. میرفتم اونجا و شروع میکردم به خوندن، چون پول خریدنشون نداشتم. بنابراین کتابا رو از تو پلاستیکشون در می آوردم. همیشه هم معلوم بود که من دارم میرم کتاب فروشی ملی. شلوار کوتاه پام میکردم با کفش لاستیکی و تیشرت که راحت باشم. بعد میشستم کتاب رو از تو پلاستیک در می آوردم و میخوندم. مثلا 1 ساعت 2 ساعت در مورد تجارت و صنعت و مطالب دیگه میخوندم. بعد کتابو میبستم و اونو پشت بقیه کتابا پنهان میکردم و میرفتم. خب نهار میخوردم و برمیگشتم. ساعت نهاریم بود. بعد نه جدی میگم، باور کنی، برمیگشتم کتابو برمیداشتم و ادامهشو میخوندم. بهم میگفتن آقا اینجا کتابخونه خصوصی نیست. منم میگفتم دارم در برابر عموم میخونم. نگفتم اینجا خصوصیه، عیبی نداره. به هر حال اینطوری شروع کردم. جلسات شرکت. چطور روش معرفی کار رو یاد میگیرید؟ با دیدن عملکرد دیگران. درسته؟ من تقریبا هر شب میرفتم به تمام جلسات شرکت و سعی میکردم خودم رو غرق هیجان و دانش بکنم. میشستم و به تمام روش‌های معرفی کار گوش میکردم. این آقا کار رو اینجوری معرفی میکرد و اون آقا به شکل دیگه. بعد من فکر کردم خیلی خوب، این روش برای من بهتره، مثلا این روش برام قابل اجراتره. بعد شروع کردم روش معرفی خاص خودم رو ابداع کردم. قبلا گفتم یکی از مهارت‌هایی که نیاز داری چگونگی پاسخ دادن به ایرادات و اعتراضات. مهارت بعدی ارائه یک معرفی مؤثر از کاره و این جزء اولین کارهایی است که باید آموخت و تنها با شنیدن روش ارائه کار از سوی دیگران. برید به جلسات شرکت، یعنی از جلسات بهره بگیرید. یادتون باشه شما در حرفه انتقال آگاهی و اطلاعاتید و هرچه بیشتر بدونید بیشتر به مدیران فعلی و آینده انتقال خواهید داد و اگر هیچی ندونید هیچی انتقال نمیدید. به همین سادگی. نمیدونم دیگه چطوری بیان کنم. خب اگه برید سر یه ماشین فتوکپی و بخواید تو قسمت خروجی دستگاه یه برگ کاغذ پر ببینید، روی صفحه فتوکپی چی میگذارید ها؟ یک صفحه سفید؟ یه برگه خالی؟ نه، اونجا هم صفحه نوشته شده میذارید که کپی بشه. شما یادتونه میگفتم شما مهر استاندارد شبکتون هستید. شما هستید که سازمانتون سرمشق قرار میده. شما هستید که سازمانتون ازش نسخه برمیداره. حالا آیا شما ازش نسخه برداری دارید؟ میتونید تو آینه نگاه کنید و بگید دلم میخواد 2 4 6 نفر زیر دستم مثل خودم داشته باشم. بعضیا میگن بله، بعضیا میگن نه. قبلا هم گفتم ما وقت زیادی کنار هم نیستیم و من باید حقیقت رو بگم. از خودتون اجازه گرفتم، یادتونه؟ هرچه دانش بالاتری داشته باشید سازمان شما اعتماد بیشتری بهتون خواهد داشت. دلم میخواد این نکته رو دوباره تکرار بکنم. شما دانش و خرد رو فقط برای خودتون به دست نمیارید. شما باید از این دانش و خرد به نفع مجموعتون و به نفع کسانی که زیر دستتون هستن استفاده بکنید. سنگ بنای بعدی در سازمان شما ایجاد یک دفتر در منزله. لزومی نداره برید و یک ساختمانی مثل پتروناس اجاره بکنید با 1000 متر مربع فضای اداری که این حرفه رو راه بندازید. نه لزومی نداره. ما داریم یه وب میسازیم. چند نفرتون طراحی سایت جدید رو دیدن؟ آیا بهتر از قبلی نیست؟ ما این طراحی رو میکنیم که مجبور نشید جای دیگه ای برید و کار کنید. هر فعل و انفعالی رو میشه در اینترنت عملی کرد. ولی به هر حال شما باید دفتری در منزلتون داشته باشید. به عبارت دیگه لزومی نداره شما یک دفتر به مفهوم سنتی اون داشته باشید. خب من تونستم در تجارت‌های دیگه سازمان‌هایی رو تأسیس بکنم، فقط از توی خونم. سرمایه واقعی شما در این حرفه وقته. درسته؟ آیا سرمایه‌تون $430؟
سرمایه‌تون انقدره؟ دوست دارم یکی دو نفر بگن نه، فکر کنید یا بله یا نه. سرمایه‌تون انقدره؟ نه. شما دارید از فرصت استفاده میکنید، فقط همین. درسته؟ سرمایه واقعی شما در این حرفه چیه؟ زمان، وقت و کوشش. این سرمایه واقعیتونه. خب حالا اگه قرار باشه مثلا من یه فروشگاه کامپیوتر باز کنم و تمام پولی که تو بانک دارم فقط 100,000 رینگیته، اون وقت یه کامپیوتر فروشی باز میکنم که به دلایلی با شکست روبرو میشه. من از پس این ورشکستگی بر نمیام، چون تمام پولی بوده که داشتم، تمام سرمایه من بوده. اما اگه بیل گیتس یه کامپیوتر فروشی باز کنه با 100,000 رینگیت سرمایه و بعدم منحل بشه، آیا خودش هم ورشکست میشه؟ نه. میخوام بگم اون بیشتر میتونه ببازه، چون سرمایه بیشتری داره. من اینجا میخوام با اونای صحبت کنم که نیمه وقت مشغول این کارن. چند نفرتون نیمه وقت تو این کار هستید؟ خب تعدادتون زیاده. چند نفرتون تمام وقتید؟ اینم خوبه، تبریک میگم. اما خیلی هم دارید پاره وقت فعالیت میکنید. خب وقتی پاره وقت مشغول کارید، میزان سرمایه‌تون محدوده. بله، چون زمان سرمایه شماست. اگه شما فقط روزی 2 ساعت وقت دارید، خب که صرف این کسب و کار کنید، نباید اونو هدر بدید. اگه هفته‌ای 2 ساعت وقت دارید، هرگز نباید اونو هدر بدید. متوجهید؟ وقت سرمایه واقعی شماست. البته معنیش این نیست که اگه تمام وقت مشغول هستید، روزی 8-9 ساعت وقت دارید، میتونید اونو تلف کنید. نه. ولی مثلا میتونید اشتباهات بیشتری مرتکب بشید. درسته؟ چون شما وقت بیشتری میذارید. اما معنیش این نیست که وقت تلف بکنید. یادتون باشه این مطلب رو تو سایت اینترنتی نیاوردم. ممکنه بخواید الان یادداشت بردارید. یکی از بزرگترین امتیازات این حرفه اینه که شما رئیس ندارید. درسته؟ هیچ فشاری حس نمی‌کنید، هیچ فشاری از سوی هیچ رئیسی. تنها فشاری که حس می‌کنید از سوی خودتونه. یا در واقع فشاری که خودتون به خودتون وارد می‌کنید. و یکی از بدترین نکات در این حرفه اینه که شما رئیس ندارید. هی رئیس چیز خوبیه، چون اونه که ما رو به نهایت قدرتمون میرسونه. کسانی رو میشناسم آره من تمام وقت این کارو میکنم، اما وقتی برنامه‌شو میبینی ساعت 12 بیدار میشه. خب نهارشو 2:30 تموم میکنه و باید 2:30 تموم کنه، چون مجبور ساعت 3 خودشو برسونه به دیدن یه فیلم تو سینما. ساعت 5 هم از سینما خارج میشه که خب وقت یه عصرونه خوشمزه است و باید ساعت 7 تمومش کنه، چون نمایش دیگر رو باید ببینه و همش به خاطر اینه که بتونه 9:30 شامشو بخوره و ساعت 11 خودشو برسونه به یک کلوب. اما میگه من تمام وقت میرم گولد کوست. این چیزیه که میخوام بگم. بله، اگه شما رئیس ندارید معنیش این نیست که بریم بیرون و وقت رو تلف بکنین. اینو یادتون باشه. سرمایه شما در این حرفه وقتتونه. اگه دارید پاره وقت کار میکنید، باید بیشتر مراقب این سرمایه باشید. حواستون باشه هدر ندید و روش مدیریت هر چه بهتره. این زمان ایجاد یک دفتر در منزله. باید خودتون رو سازمان بدید تا وقتتون رو تلف نکنید. بهترین روش برای سازماندهی اینه که در دفتر خانگیتون مواد و مدارک شرکتی مثل بروشور و خلاصه پرونده و روزنامه و غیره داشته باشید. باید کلی از اونها رو جمع کنید. میدونید چرا؟ نمیشه که فقط یکی داشت. درسته؟ مثلا شما برید معرفی شرکت طرف بگه اوه این بروشور رو بده، میخوام دربارش با همسرم صحبت کنم. مجبور میشید تمام راه برگردید برید دفترتون. متوجه چی میخوام بگم؟ خب تو مانیل برگشتن به دفتر گاهی حدود 2-3 ساعت طول میکشه که دلیلش وضعیت ترافیکه. حالا اینجا ممکنه 1 ساعت و 45 دقیقه یا 30 دقیقه طول بکشه، ولی به هر حال حتما دلتون نمیخواد چنین زمانی رو از دست بدید. هرگز. میتونید این مدت رو بشینید و کارتون رو برای 1-2 نفر تشریح کنید، یا با یه گروه 2-3 نفره از افرادتون بشینید و اونا را آموزش بدید. وقتتون رو هدر ندید. باشه؟ به این دلیله که باید همه چی تو خونه داشته باشید. چند تا بروشور، چیزای دیگه، هر جا که میرید باید دنبالتون باشید. باید در عین حال نمودار و مطالبی برگرفته از اینترنت داشته باشید، چون بارها پیش میاد که در مورد آخرین وضعیت شرکت به کمکتون بیاد. همچنین باید پرونده و گزارش سوابق کاریتون رو داشته باشید. چند نفر سوابق کاریشون رو دارن؟ میدونید چه اهمیتی داره؟
به نظر شما چرا مهمه؟ دلیل اول برای پیگیری وضعیت پیشرفتتونه و دلیل دوم اینه که وقتی بگن این کار فایده هم داره بگید بله این سازمان منه، این سوابق منه. ببینید این افراد که من حتی نمیشناسمشون با من آموزش دیدن و حالا سازمان ما به این شکل پیشرفت کرده. گزارش سوابق به این دلیل به درد میخوره. چکاتون باید یه پرونده از چکاتون داشته باشید. تو پولم در آوردی؟ بله اینهاش. ببین این حرفه نیاز به مدرک و شاهد داره و به همین خاطره که باید چکا دنبالتون باشه که ثابت کنید کارتون موفقیت آمیزه. اگه تازه کارو شروع کرده باشید خب چک ندارید، ولی میتونید کپی چکای دوستانتون یا مدیرانتون رو نگه دارید. به عبارت دیگه اگه خودتون هنوز مدرکی ندارین از مدارک دیگران استفاده کنید. درسته؟ من فکر نمی کنم ایراد داشته باشه. جو تو تا حالا چقدر در آوردی؟ من چیزی در نیاوردم، تازه 4 روزه شروع کردم. آره پس کار خوبی نیست. هی من یه هفته است